تاو دوره همونجا قبول میکنه. با وجود موج نوی پهنشوی کرونا ویروس در تاجیکستان تمرین‌های مارشировка به افتخار 30 سالگی استقلالیت ادامه دارند. معاون اولی وزیر فرهنگ کشور عابدجان نظریان که مسئول تشکیل و برگزاری تمرین است، به خبرنگاران گفت که مقامات نیت ندارند آمادگی را به عید قطع کنند. ما کارهای آمادگی را به 30 سالگی استقلالیت کشور ادامه می‌دهیم. تا حال به ما یگان دستور رسمی oid به bekor کردن مارشировка نرسیده است، گفت او. مارشировка از روز 17 ایون آغاز یافت و در آن 15,000 دانشجو از دانشگاه‌های گوناگون پایتخت شرکت دارند. تا حال درباره لغو یا کاهش یافتن شماره شرکت کنندگان چیزی معلوم نیست، می‌نویسد آزیا پلوس با استناد به منبعش در شهرداری پایتخت. برام خانجا قبول کردین اخی؟ یادرس میکنیم که مقامات تاجیکستان تا چند پیش پیدایش بیماران گرفتار سرایت کرونا ویروس را رد میکردند، اما در نتیجه 21 ایون آنها مجبور شدند که رسما موج نوی سرایت کرونا ویروس را اعتراف کنند. به همان چیزهایی که هر روز دکترها میگویند طریق وسایط تنقید کنندگان علاقه شبیه عملهای جاری رژیم تاجیکستان و عملهای آن در جشن نوروز سال گذشته که در نتیجه سرایت هزاران شهروندان و مرگ صدها نفر آنها به وجود آمده است اظهار نمودند. ناظران قید میکنند که رژیم رحمان احتمال است که از تجلیل‌های باشکوه به افتخار 30 سالگی به نام استقلالیت کشور دست نکشد، زیرا در مرکز پایتخت باغ نوی استقلالیت در 30 گکتار زمین و استیل 121 متر ساخته شده است. مردم هم در دیوار خدا خانه خودش تعمیر کرده ایستاده است.